بفرمایید. چی هست این؟ این شارژر قاقا لیلی. پول. بابایی رفتی سر کار برای من قاقا لیلی خریدی؟ آره. آری؟ میشه من بهت بگم که برام چیا بخری؟ مثلا آلابو بخر. آلابو میتونی بخری؟ آره میتونم. برای آلابو تو هم نریا سر کار. آلابو بیا تو بیا بخور. مرسی بابایی. بده این آلبالو این زیر گیر کرده. این آلبالو رو بردارم. برداشتی؟ آره. آره چه آلبالویی بود. آره اون بر تو بود. بله. گندم میشه یه سوال من از شما بپرسم؟ شما دوست داری وقتی که بزرگی یکی زنگ زد. ببینم کسی زنگ نزد. کسی زنگ نزد. بیا من دارم باید حرف میزنم بابا. الو کیه؟ قطع شد. یه دقیقه تشریف میادی شما اینجا؟ گندم دیدی من ریش دارم؟ تو بابایی دیگه. آره گندم ریشم رو باید بزنم. با چی؟ باریکار. با چی؟ باریکار. باریکار. آره ریکار کوچیک. حالا یه دقیقه بایستا نرو. من میخوام یه سوال از شما بکنم. شما خب میخوای وقتی که بزرگ شدی من بابات نمیتونم آرایش کنم. نه بابا آرایش نمیکنه. خانوم کنی بعد خودتو خانوم کنی. نینه من بعد خودتو نینه من خانوم کنی که آرایش کنی. من الان آقاتم. آقا تو الان آقایی؟ آره آقام. آقا ببین لباس آبی آقام روش لباس من. تو الان آقای محترم. تو الان آقای محترم باش. آقای محترم. تو الان آقای محترم باش. آره آقای محترم میشه من بیام تو مد؟ آره غذامو خوردم میشه بیام تو مد؟ آره کلید داری؟ آره بید باز کردم. میشه اون یه هاپو هم با خودم بیارم تو مد؟ نه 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 هاپون گناه داره. چرا نیارمش تو مد؟ فقط زیر در بمونه. گوشی زیر در بمونه. بعد که رسیدی خونه هاپوتم ببر خونه با گوشیت یه مرغ بیار براش که بازی کنه با مرغت ببینه. یه دونه مرغ نشون بدم به هاپو. آره هاپو مرغ رو نخوره بابا. هاپو مرغ میخوره؟ آره نداری دنبالش مرغ بگیره بخوره. باشه مرغ بره تو لونش که نخورش. باشه یعنی اگرم خوردش دیگه تقصیر خودشه چون مرغ باید فرار کنه بره تو لونش. درسته؟ آره الان شما آقای محترمی؟ آره پس چرا مدل موهات خرگوشیه؟ موشموشیه؟ الان این مدل موهایی که شما داری اینجوریه مدل موشموشی بهش میگن؟ آره خب کدوم آقایی مدل موهاش موشموشیه که تو مدل موهات موشموشیه؟ این نه این آقای یه دقیقه شما من اجازه بده. مگه نمیگی آقای محترمی تو؟ ها؟ من دیگه آقای محترم نیستم. پس چی هستی؟ پس
باید بگی چی هستی؟ بابا. بابا آقای محترم نیست؟ نه. آقای محترم بابا نیست؟ نه. پس چیه آقای محترم؟ بیا فرقشون چیه بابا؟ فرق بین آقای محترم و بابا چیه؟ میخوای اینجوری کنم میای به من بگی توضیح بدی؟ ورزش کنم؟ نه توضیح میدی به من؟ بابا من نمیدونم، یه سوال میخوام شما بهم جواب بدی. فرق آقای محترم با بابا چیه؟ برم یکی دیگه. نه باید جواب منو بدی بعد بری. باش. فرقه. دیدم. جوابمو بده بعد برو. من برم تلفن. اول جوابمو بده بعد برو. میخوام کار انجام بدم. میدونم اینم یه کاره. این جوابی هم که تو میخوای به من بدی خودش یه کاره. نکن. فرق آقای محترم با بابا چیه؟ نکن. نمیگی؟ میگم. الو. اسمت چیه؟ قاقا لیلی. بیا نوبت تو زنگ بزن به آقا لیلی. الو سلام، خوبی آقای محترم؟ بله گندمم اینجاست. من به آقا لیلی زنگ زدم. بله آقای خانم گندمم اینجاست. بله خانم محترمه. بله به آقای محترم اینجاست. آقای محترمم اینجاست. آری خداحافظ. مرسی. تلفنمون. حالا من برم خانوم محترم رو بگم. سلام خانوم محترم.